यार घर वाली की तरफ से थैंक यू थैंक यू थैंक यू. Magna kin diga ek laza shau chandra diga laza mom shugul diga ek laza mom shugul enjoy kin vlog ay dara diga بابا دا اگو مطلب او طرف فنی استوری خو کی مطلب د لایف چیزی شده باشه که تو اگو فنی کی باید ویورز خنده کنه دیگه یارا تازه شو شد خو یک دونه دختر اومده پیش از ما نمیشناسیدم اخو خیر علی شاو چندرا یک لحظه شغل میزنه یک لحظه دیگه آدم نیه ما گفتم با این از گیرم گل بگیرین او گفت اگر گیفت میدین شما اومد نیه جنت گلی کسا شروع کسا حالی هم اینجا تاج محل بود شوایی 2 شو 3 شو رشم شد 2003 2004 تا اینزی چاو ای چاو هم کسا چوبای تندور میش حالی می از اولا برش میشه خو بعد از او کسا 3 از قدر باد رش شد اسم اما لیدا مبارک سلامت چند باشید رات مبارک الهی امین خو اتلی چطور بود والله خوب بود خاص مزه نبود مثال چطور بود اولنس اکسپریانس یار اولنا اکسپریانس بسیار زبردست بود گامادی گفتش کدندوالا میز یک جای بودی کار کردی گفتش کار یاد گرفتی توخ کردی گفتش سیستم را منتظر بایی که از موسته اینا گفتش همیشه میزنه استال وغیره خو منتظر بایی چطور بود مطلب کمپیر پارسال را کنی و این سال را یار بد نبود بهترین بود هر سال بهترین هر سال از خود فکر چیزا داره مزه داره خو هر سال مطلب پارسال چقدر در نظر شما سیل کرده بودین و این سال یار این طرز دوستای گل ما دیشاو گفته بودم ما مگر دیشاو بسیار رش بود جرمانه این نداره با خدا یک شاو لیت کردین شاید سیلز وضعیت میشد خیر برای آینده سال بخیر ان شاء الله خو از تمام اول بسیار زیاد مبارک شنه عید شو جور باشین خوش باشین شما مبارک عید تمام رفیقا مبارک بسیار زیاد تشکر چند رات مبارک عید مبارک थैंक यू خوش آمدید तो आज लास्ट इफ्तारी है हेलो अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद यार आप सब लोगों को एडवांस में मेरी तरफ से ईद बहुत बहुत मुबारक हो और आज रात है चांद रात तो यार अब जा रहा हूँ क्या कहते हैं उसे जन्नत गली वहाँ पे क्योंकि आज रात लास्ट नाइट है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा रश होगा तो व्लॉग भी बनाऊँगा यार ऑब्वियसली आप लोगों के लिए तो लेट्स गो यार शावर कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह फ्रेश भी हो गया तो अब जा रहा हूँ वरना पीछे रह जाएंगे तो इसके साथ आज रात का व्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग और आप सब लोगों को मेरी तरफ से और आपके फैमिली को बहुत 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 ज़्यादा खुशी हो ईद के दिन और क्या कहते हो इससे बहुत ज़्यादा इंजॉय करें आप लोग और हैदर्स फैमिली को और हैदर के यूट्यूब फैमिली को ईद की बहुत बहुत ज़्यादा खुशी नसीब हो इंशाल्लाह तो लेट्स गो यार मैं फ़ोन के स्टॉल के पास आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने आज बहुत ज़्यादा सामान भी लाया पापड़ चाट और साथ में फ्रूट चाट और साथ में ये स्वीट कॉर्न और साथ में हलीम 2 hours later यार शुरू अपनी स्टाइल से ही करूँगा सलाम अलैकुम काका सलाम अलैकुम जो ठीक-ठाक है शुक्र आगा तो सौदानी या मुखरी ما اردوش بندارم ام مخرم تو گلاسر کس خورده وای فای فری خور چی سودانی چیز مخری جوری است حلیم است درو آخریش خورده ریم ما خور زیاد کار بودم نه خیالیم تون کی بخکی زمین ده مخرت پشکوش مونه غیر دیگه باشی خور اونو جان آقا چطور بود چند رات چند را دیگه بسیار رش بود دیگه تالی چند بجای سینیم بجای تالی رش است دیگه سینیم بجای دوستای گل مگر رشکش حالیم است دباریز بارش چیز میگه این بارش دیگه بسیار خوب بارش است صبح دیگه نه بارش نشده مثلا صبح بارش میشه بارش خوبه یا بده یار خوبه کالای کارتون گرفتم مو خراب نشده بارش نشده خو آقا چی چیز است جوریه سویت دیگه کورن مکان است یعنی پودر شیه این چند ساله شیه این موج سرخه ایش خبر ندارم دیگه پاپڑ است کرلی است برش چوله من ټماټر است دیگه آلی ون است آلی نون است خو چطور بود کاروبار والا کاروبار بسیار خوب بود دیگه فایدهش خدا خی خورده از اینترویو بگیر خو علی بایی شما اینو پایین شروع میگه اینو پایین خو دوستای گل ای چاٹ پاپڑ چاٹ
حسین بایی چی الاول جانجار سه چونکو شکر حسین بایی چطور بود کاروبار امشب خوب بوده دیگه چند رات کم رشکش بوده دیگه آها خب سامانه منده اینایشی بس برای دی کلان بخیر ها بخیر استروک منده دیگه اینا خو استراک منده دیگه خب دستای گل هم کار شنیدین دیگه دیرار چطور بود السلام علیکم بخیر جانجور سه چون الحمدلله الحمدلله چطور بود دیرار چند ران ولا بسیار بهترین بسیار خوب دیگه انجوای کردی در پیش استادی هیدر بایم دی که استمی علیک شما هیدر بایم تا که نشان داد دیگه بسیار خوب بود انجوای کردی دیگه ما خودم در اون طرف استاد داشتم تازه که است خودم فاریغ کردم دیگه در پیش هیدر بایم اینا آمدم کردم زی حسین مایش شدم دیگه اینا خب زبردست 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 هپی جور باشین هیدر دوستای گل اینجی دوستا هستا دیگه دوستای گل آماده علی پیش مشتبه بای سلام علیکم سلام علیکم خوب هستین بخیر نیدر بای جان سنجور خیر الحمدلله الحمدلله شکر زنده باش خوش شکر بیرار چطور بود چند رات خوب شکر خوب بود خب مطلب کونه سلاوری نبود خلاصه خوب بود دیگه خب کونه سلاوری نبود نه دیگه چی وجه بود مطلب خدا خبر دیگه خلاصه و قص کی مطلب کونه سالارش بود مطلب این سالو قدر خاص نبود دیگه مطلب رشکش نبود یا سودا نبود مطلب این تر اردویش دیگه دیگه رشکش هم کم بود بس سودا هم نبود دیگه در رشکش نظر نبود بس سودا هم خب مطلب در نظر شما گیرانی یا بالکل گرانی مسته دیگه منی مردم گفتهش مردم بجٹ کم است دیگه بس کوشش نه که زیاد چیزا نکنه دیگه آها خو باز چی داشتین مشتبه از ما شما صرف چارت بوده قدی جوز مالچا بوده خو چارت چندی میدادین چارت هم 1.5 بوده بس جوز مالچا هم 1.5 خو بسیار خوب خدا برکت بده ان شاء الله تشکر مشتبه عید مبارک دیدای شما مبارک خود دوستای گل آماده ال پیش آتیلی سلام علیکم علیکم دیرار چه الاول بخیری جان تجاره خیراتی شکر الحمدلله شما خوبین بخیر شکر فضل خدا شکر اسما مولدا مبارک سلامت چند باشید رات جان مبارک. تجار الهی امین خو آتیلی چطور بود والله خوب بود خاص مزه نبود مثال کارمار نبود چی میگین؟ کمزور بود والله خلاصه نبود مثال آها چی وجه گرانیه خو گرانیه مردم از خاطر گرانی دیگه هم اسکول شروع شد هم عید آمد پرش یک دفعه آها خرچا کم شد نه دیگه خو در نظر مطلب وجهش می بوده که اسکولا شروع شده بس اسکول هم شروع شد نال عید هم آمد پرش یک جای نه دیگه خب مطلب در نظر شما مین وجه میه یا مطلب گو وجه دیگه شده آن می می وجه دیگه مردم خرچا بالا دیگه خدا خبرین خو گرانی. ارسال نوری مزه نبود دیگه ارسال نواری نبود نه دیگه یعنی پترول گران شد دیزل گران شد هر خیلی آها خو صحیح چی داشتین آتیلی شما مار می فالده دیگه است گاه تبالی می گله فالده خو بسیار یار دوستای گل بسیار اگه متمزدار فالدا میده استاد دیگه اون بولتم دیگر استاد غریب حسین لیکه استاد غریب حسین که بسیار مشهور و معروفه آن ماشاءالله اون این زمان اسکول پیش اسکول بود بالکل دوستای گل مو خود مو آن. اولا آن دوستای گل مو خود مو که اسکول میخواندی بالکل د سولایکړ استاد مو شد اینا مو پیش از نه بسیار یک مزدار چاول چوله میداد مو پیش از نه چاول چوله مو خوردی باز اتیلی مطلب اول چاول چوله سودا میکردی اول دیگه از ما دو سیزن بود گرمیا چاول چوله بود گله بود یخیا چاول چوله بود خو مطلب از چی قصد تقریبا شما خیلی دیر شده که د سولایکړ 14 سال شد زیادتر شده ای جنت گلی است کی مطلب اشرونی مردم طرف ازش ده گوند ازه دارین جنت گلی هم خیلی دیره دیگه تقریبا 9 سال 10 سال که ما میجمعیم خو از پیش خانه بابو بودیم خدا بیامرز سر گلی باز از اونجا خلاص شدی اومدی پیش خانه طالب بای آها خیر بیده داغ بچای خنن گرنا خو مطلب بایجان گناش مور اینجا طالب بای خو بسیار خوب خدا بسیار نگاه کنه ایرا بسیار همکاری مون قد از ما اینجا دیگه لیری والله دیگه رفقای سر بیگاه خانهش وازن تا نال 4 بجه شو آها درگاه وازه خو بسیار آه گرم آه یخ لیری تمام چیزا مینجا است خو بسیار مطلب بسیار خوب همکاری مون کچم دیگه خیلی زیاد خو بسیار خوب باز اتیلی مطلب که مو ترگوتین سالای گا من شموز 9 سال اینجی چیز میگه 9 سال پیش روزانی مردم طرف جنت گلی چی قض بود و این 2026 که است یالی مطلب د کونه زمان خوارزانی بود اون تایم رش بود یا یالی رشه نه رش و غیتا رش بود پس کارم خوب بود و غیتا
زینالی در این سال خوب بیخی غیر قلو میمد آها غیر بیخی زیاد آمد، مردایشی زنایش هم خود در صورت مردایش بسیار زیاد آمد اینجا دیگه. خب بایدی یک قسم رکتام شونه کم بریش جور شونه آن کم دفعه نه مطلب ای بایدی یک برای آینده سال بخیر یک قسم چی شونه مو پلنینگ شونه که اسکاوت ها آن و باید خوب این امو تقریبا سالهای گذشته تقریبا دروغگوی نشونه 3 سال پیش اسکاوت ها استاد آره 3 سال پیش بودک بچه ها اینجا بود، ما خود سر گلی بودم بچه ها اینجا استم شد 3 سال پیش دیگه. رضا صاحب جعفری که دفتر گیس کار مونه موضوع یک 4-5 دانه بولت هم جور کردی در این سر گلی در اون سر گلی اونجا زدیم تا 2 روزم بودم بارش مارش که کد یا بچه ها پاره کد اونا را هم تا پریدک دیگه. آها اسکاوت هم کس نمد. خب مطلب آدم باید در آینده برای دیگه سال بخیر سال انشالله آینده بخیر دیگه باید یک اقدام گرفته شونه که اسکاوت ها اسکاوت استشن بهتر است برای زنا بهتره بیگانه داخل نشنه آها مرد پابیت داخل نشنه. خب بسیار خوب مو ترکیوشمون بسیار تایم میرش تیمای کار 12 بجه 11 نیم بجه مورسایکل یک بدآواز چی میشه قدی چیزا بخی مطلب مورسایکل دیشو خوش تو را مورد جان بسیار دوستای گل بسیار دیشو یک رکشا مایا ایتم قد عزیزانا رکشا دی رود رش بسیار دوستای گل دیشو بالکل ما گواهش خود میم که تیمای 10 بجه شو بودک تیمای یک بسیار مطلب تایم کارم بود بس اینجی دا هول جنت گلی شطور دبل دلجی شطور کده دیشو خودی دیدم نه بسیار مطلب جای افسوس بود تشکر اتلی بسیار زیاد خدا قدمش نکنه انشالله کارشون خدا برکت بده انشالله چاند رات مبارک الله امین جور باشه از کلگی مبارک Thank you. نماز قبول باشه. خود دوستای گل ماده یال پیش اندوالی سن برار مکیسه سلام علیکم وعلیکم سلام ادرو علیک چاله والیم شکر برار خوب بخیر جور تیک تاگین الحمدلله برار تمام ال خوشان رات مبارک عید مبارک شما مبارک باشه. تشکر برار چطور بود کاربار برار شکر خدا الحمدلله بسیار خوب رفت پورا مهینه دیگه در خیر و برکت تیر شده دیگه. خوب بسیار خوب چطور بود برار یه اول سال در جنت گلی بود شما کندوگ یا نه به خدا از ما اول سال دیگه. خود چطور بود اکسپریانس اول سال بسیار خوب بود دیگه. پس سال زده بودی لوکیشن مستعین نبوده بس این سال دیگه خوب جای میلا اوشته دیگه منجی بس بسیار خوب رفت دیگه. پارسال کجا بود لوکیشن؟ پارسال لوکیشن از ما بود در سرگلی توصیلی. آها خود جنت گلی بخی برو بوده. از جنت گلی برو بوده دیگه. پارسال مور جای میلا اونشتک این سال دیگه بخیر نه. خوب جای میلا اوشت نیست بس شکر خدا بود. خو مطلب قص کی تارگت داشته دین نمو قص چیز کدین از زیاد کدین بالکل از وقت اپ دیگه. خو ماشاءالله دوستای گل مو تر پیش نه فشینده بودین اینا استالی منتظر به اینا است کدی اصغر به اینا اینا کندوگ است و موموز است از نه استال چی سوری استال نه دکان از نه میلینیوم مال است پالوی مون رستورانت باز متر منتظر به چی الاوالین الحمدلله شما اینجا بودین یا شما اونجا بودین؟ نه ما همینجیم دیگه ای اونجا بودن. خو اصغر به چطور بود اصغر به میلینیوم مال؟ میلینیوم شکر خدا الحمدلله دیگه بسیار خوب تیرش میلینیوم. اردوش مندوال یا بیرارین؟ یک حسابه امندوال هم بیراری. خو برادر فرام انادر مطلب خو ماشاءالله خدا نیت دیانت بده انشالله. میلینیوم مطلب کاروبارش خوب بود یا اینجی؟ یارا اردو او خو مین چیزای دیگه مین خو باید همیشه کار چیز زیاده دیگه خاص سری چیزا کرده. خو مین اون چیز زیاد بود. خو در نسبت اینجی کده. خو نه مطلب ما در باره جنت گلی شوای جنت گلی پرسانم اینجی خوب کاروبار میشه یا اونجی؟ مطلب فرق نمیکنه دیگه اردوش میتره. نه من در جامعه ختم شده. نه بخوام دیگه کسب. خو دوستای گلمون ترکیوش من اصغر به درو کسمراش جواب میده بخیالیم که اوت اف استاک شدن. اوت اف استاک دی این روز دیگه از استاک اردو بخیمو چیزا شده دیگه. نواز خب آدم مطلب بیکار را باشه می ترمنده شون آدم د کار بسیار مزه میده. خب بسیار زیاد تشکر once again چاند را دوباره. خود دوستای گل آماده پیش استرالی اجازه بگی. سلام علیکم. سلام علیکم در برات خوبی؟ الحمدلله شما خوبین؟ خیرتین. الحمدلله اجازه بگی چطور بود؟ شکر خدا بهترینه. خب از استارت کدو پیش چاند را مبارک. شما را عید مبارک ان شاء الله سال بخیر تیر شونه ان شاء الله قسم قاطع ان شاء الله. اجازه بگی چند سال میشه تقریبا شما در جنت گلی؟ ما تقریبا 10 سال میشه. خب بسیار خوب
مطلب از یک از کونه نفرای جنت آن گلی ما اول آیسکریم میزدم بس موسم جوی یک طرف ده بس سزا ولم گلگپه خو اجازه بدهید یک سوال شما پرسان کنم 10 سال پیش مطلب ارزانی بود آن صحیح و رجحان مردم 10 سال پیش کلو بود یا 2026 یا یالی گرانیه یا یالی کلوه یار اوس وقت بسیار خوب بود خو آن 10 سال پیش خوب 10 بود سال پیش بسیار خوب بود تقریبا 3 سال پیش گلگپه مو 100 روپیه میدادی خو یا 200 روپیه دادی کوچه ما 100 روپیه میدادی مگر یال بسیار چیز داشته بازار تقریبا میده چند 300 200 روپیه پلیٹ میده درجن مو فلال ریٹ خو مو گذشته بال نگده خو البته گران مای مگر مو ریٹ خو مو گذشته تاکه مردم از ما استفاده کنه از چیز خو تاکه یک غریبم بخوره یک بهتر آدم بسیار خوب اقدام بسیار زیاد خو گفتین 10 سال میشه دیگه شموره 10 سال میشه خو باز سالی گذشته چطور بود اجازه بدهید این سال چطور شد یار سال گذشته از یک بهتر بود خو ما مطلب از پیش هر استال رفتم هر استال والا مطلب امیر شکوه گده که یار سالهای گذشته خوب بود این سال مطلب وجه از چی است در نظر یار شما اکتران که مهنگایی است خو مهنگایی است خو باز اجازه بدهید دویم مطلب ایشو بگی یا چی بگی که مطلب امینجی خودان چون بودین که یار بچه سر موتورسیکل در جنت گلی اون تایمی کار 12 بجه 12 نیم بجه و مطلب بسیار استال والا گفته که اینجی مطلب غیر فیملی قاطی خودشم درون اینتر مشد در باره ازی چی میگی شما یار این سال کم کلوشته بود مگر این مو شروع بودی نه اگر تانا ایماد مروگ مگده نمیاشته آن اگر قصد فیملی خدمت روگ نمیتونسته چه کالری قصد لیڈیز بوده خب مطلب در نظر شما این سالی آینده مطلب چی اقدام باید گرفته شونه یا اقدام مطلب اینه که اونا خودشم شرم بخوره آخری برم شده خو قزنه آن کرش مشد بس برم شده آن بس یعنی نه ازو پیش بند نکرده نیست آخری چند رات بوده سر گلی مو موتورسیکل استاده کرده تاک موتورسیکل گاڑی انٹرنیشنل راست میگین مطلب چیز نش دیشو خوش کردین که یکی شطور آورد آن بس دو بچه بود دیگه اونم شغلی بود دیگه بعد سخت تارم زده اون پیستاز مو سر د تار پس آورد بخیر بالکل خو اجازه بی بسیار زیاد مبارک شنه چون شما رو میده شما چند رات مبارک چند مبارک تhank you تشکر خو دوستای گل ماده پیش دیگه جوانا که اسپیش منه توری جنت گلی والا بود سلام علیکم و علیکم السلام برای جوری بخیر خیریتی الحمدلله از تمام اول چند رات مبارک چند رات از شما مبارک از تمام ویورز از شما مبارک در تمام مسلمانان مبارک بسیار زیاد تشکر جور باشید خوش باشین برار ای اول سال چون بودی از پیشم یار از ما خوب امسال اول اکسپریانس از مو بودک در جنت گلی سال زده بودی بسیار خوب اکسپریانس بودک خوب بسیار خوب بس دوستای گل امو ترکشنی بیجان اول سال بیجان چطور بود اول اکسپریانس یار اول اکسپریانس بسیار زبردست بودک اما دی گفتیش کدندوالا میز یک جای بودی کار کدی گفتیش کار یاد گرفتی توخ کدی گفتیش سیستم را منتظر بایی که از موسته اینا گفتیش همیشه میزنه استال وغیره خو منتظر بایی چطور بود مطلب کمپیر پار سال را کنی و این سال را یار بد نبود بهترین بود هر سال بهترین هر سال از خود فکر چیزا دارم مزه دارم خو هر سال مطلب پار سال چقدر در نظر شما سیل کرده بودین و این سال یار این طرز مطلب اماونت نگین خالی مطلب نه مطلب آنوش فهمیدم یار پار سال بهتر بود خو پار سال زیاد بهتر بود مطلب ما همی قصد که پیش چالا رفتم 100% شما که گفتین یعنی 100% شد که پار سال بهتر یار امسال بس بایجان گفتیش حالات رم پیش نظر شما است گفتیش چی حال احوال گفتیش دنیا حالات صحیح نیه بالکل مردمان بس تو کوشش نمونه که زیاد کوپریت کنه نه همزو خاطرم خو مطلب شما کدی سالی بیجان گناهی بودین آنان یک جای بودی تمام خو بس مو تمام یک جای بود بس گفتیش دمزی ما خوب نو اکسپریانس نو اندوالا نو شناخته خو بسیار زیاد خوب once again چند رات مبارک چند رات شما تمام مبارک جور باشین بخیر باشین thank you
خود دوستای گل لماده پیش مصطفی و سلام علیکم. سلام علیکم ایدرا خوبین جان شمجوره خوش آمدید جان. خوش باشید. بخیر جان شمجوره. الحمدلله دعای شما. شکر. دوستای گل ما دیشب گفته بودم ما مگر دیشب بسیار رش بود. جرمانه این ایدرا با خدا یک شاو لیت کردین یک شاید سیلز وضعیت میشد. خیر برای آینده سال بخیر. ان شاء خود تمام حال بسیار زیاد مبارک شنه عید شو. جور باشین خوش باشین شما مبارک عید تمام رفیقا مبارک. بسیار زیاد تشکر. خب مصطفی بایی چی داشتین شما؟ یارا ما داشتی چیکن پاپ کورن داشتی وینگز داشتی دیگه رامین داشتی رامین میگی که است کورین آن کدی دیگه هم دیسی میگی بود اور یک چیز دیگه هم بود دورا کیکس از اون آخرش رو کردم دیدم خو ای اولنا سال شون بود یارا اولنا سال وان فرست اکسپریانس با خدا همین یک الکا آتیش هم لگی تذکر ما آن بس بچاوش ده خو مطلب گیس لیکیج بود یا گیس لیکیج بدانم گیس والا دیگه اونو مسئله کردم زیاد پر کرده بود نمینش خاطر خسته و نقصان و غیره نه ما برش نرفت نقصان نشد بچاوش ده تمام ما خو شکر جان بچاو لاکو خو بس مصطفی به چطور بود اولنا اکسپریانس یار اولنا اکسپریانس خوب بود ایتر بود که از ما کم جای ما در اخیر است بس امزو خاطر شروع دیگه او خزنه بود بس خدا شکر خوب چیز اکسپریانس بود خو دوستای گلمون تا شنیدین از مصطفی بیگنا اولنا سال بود و بسیار مطلب خوب چیز اونجوری روش کردم تازه راستی چیزام بود اگه می چیز است پوتیتو تویسترز موگا چی موگا لازم بود اگه کاظم برار موندوال مو خانه از نه دیگه اینا مو اجازه ده تشکری از اینا مو مزیت خو بسیار خوب دوستای گل ما بسیار یک چیز از خوش اومد که موتر نوتس اینا نوتس میزنه بسیار بالکل مو این آردر نمبر لادره که نی بری 66 کلوز کردیم شاو یعنی 67 نشه اینجا بوده دیگه ایر نداده خو مطلب 66 آردر داشتین نیم شاو توتال 66 آردر داشتیم خو دوستای گل رامین بولدک والا است پیش از نه دیگه سالم بخیر امو ترک شنیدین امسال خوشان رات است لوکیشن از نه اون سنتر پیش مای یعنی اکبر بایه باز خو مصطفی بای در آینده سالم بخیر ان شاء الله اگر امین چی بده خمیس ان شاء الله خو بخیر دوستای گل یال خو بسیار زیاد لیت شد برای دیگه سال یک دفعه دیگه بسیار زیاد مبارک شنه چون چند رات مبارک خوش باشید تhank you خداحافظ دوستای گل آماده پیش آقا سیلور سلام علیکم سلام علیکم خوب هستین جان شمجوره الحمدلله برار شما خوبین بخیر شکر دعای شما خوش شکر برار تمام اول چند رات مبارک شما مبارک عید مبارک ان شاء الله شما مبارک باشه thank you برار ویلکام برار چطور بود امسال 2026 اکسپریانس چه خوب بود دیگه تا مزیش خو نبود خو مطلب اگر کمپیر کنی که پار سال خاص نبود چی موگید دوستای گل هم تک شنیدین مطلب اینالی 100% مطلب امزو کی پیش استال رفتم بیجانم گفت بالکل 100% شد که مطلب 2026 بالکل کاروبار نبود بیجان مطلب 2026 کاروبار نبود مزیش نبود مین وجه چی مین ریزن چی باشه این درسته که ماجر گرفته بود دیگه زیادتر گفتش از ترس برم نموشنا دیگه امزو خاطران مزه کار نبود خود در نظر شما مطلب مین وجه چی امی باشه یا خو جنگم بود دیگه خود شما خبرین جنگ بود گفتش ایران ویلا بولا جنگ بود کس چیزا برم نموشنا خو باز خود گفتین از شما تقریبا گذشته چند سال میشه اینجوری تقریبا 4-5 سال موشنا 4-5 سال موشنا از ما 4-5 سال آن خو ما خودم خو 3 سال موشنا که ما دوم از ما دوالی مست و 4-5 سال موشنا خو مطلب اولنا سال اکسپریانس خوب بود یا 2026 اولنا سال خوب یالی مزیش نیه سال به سال مزیش قدم شده ریا خو نه کاروبار مند گرانیه کس نمیگره دقیقه سرزان که شما میده دقیقه سرزان که ما میده این خوب برای غریبای دیگه خو بسیار زیاد خدا برکت بده ان شاء الله دوستای گل موتر که پیشنه ویدیو شنده بودین ادرس دکان از ناستا گلی 99 و زیبات بخیر شما دمونجی کد اسلام لاش یک دفعه دیگه چند رات مبارک عید مبارک تشکر جور باشید سلامت باشید thank you ویلکام خود دوستای گل پیسترال ما ده اینجی متکیوش کنین دادی گوشت پیسترال در او دیستار میندیونه سلام علیکم و علیکم السلام خوبین بخیرین شکران شما خوبین خو السلام علیکم چند رات مبارک عید مبارک
اشما عید مبارک. थैंक यू को चांद रात मुबारक, ईद मुबारक. اشما عید مبارک. थैंक यू خود دوستای گل مویال گیر کده یک از مهنت کش دوستار. سلام علیکم. و علیکم السلام. چی اول برار؟ خوبین جانمان اینجور ایدر برار؟ الحمدلله. تو خوب بخیری؟ شکر الحمدلله. السلام اول چاند رات مبارک، عید مبارک. از طرف از من بلی پرا از طرف چینل خوب بگی. از طرف چینل بابا پروم دیگه از پرا امیدوارای ایدر پرور دیگه عید مبارک، چاند رات مبارک دیگه. مو شو اومدی یک ریزه شغل کدو ازی پیش می اوردی گل بازیم شو هم گل ورده دی کم ختم شد جلدی دیگه. خو گلی چی والا بود؟ گل ارتفیشال د خانه خودون مو برند کردی دیگه امور بود. واز کردی خو برند از کیه؟ برند از خودون مو. از خودون شما. خو بسیار خوب. باز نام چینل سوری نامی پیجی برند چی است؟ و تا خود متعالی سی خبر نیم چرک کار ماره. یعنی از طرفی دیگه از طرفی ایدر گنا دیگه ایدی ورده بلدی از ما دیگه اخو یاریم پاپړې مو سودانی یک आवाज خطرناک هم بلدی شمیدی مگر مردمات ترس نخره دیگه از ما. نه مطلب کم आवाज تاوی بیخار. اخو دیگه پاپړې از مو تا گلون مو پاره اخو ولا ماډنا کین دیگه یک لازم شاو چاند را دیگه یک لازم موم شغل دیگه یک لازم موم شغل انجوای کین ویلوګ ایدر دیگه. بابا د اگو مطلب او تر فنی استوری خو کی مطلب د لایف چیزه شده باشه کتو اگو فنی کی بای ویورز خنده کنه دیگه. یار تازه ایم شاو شد. خو یک دونه دختر اومده نه پیش از ما نمیشناسیدم. اخو خیر یالی چاو چاند را یک لازم شغل میزنه یک لازم دیگه آدم نیه. ما گفتم باین از گیرم گل بگیرین. او گفت اگر گیفت میدین شما مرنیه. گفتم باین گرلفرندم جورشین پوریش گیفت ببرین بگیر خودی. اونا بازو خودون چم کم خنده گرفت بس قارش هم مادر دیگه بس ورم فنی بود دیگه پچا ملی مو خنده کرد کم دیگه نیه. زنده باد بابا یار بسیار دوستای گل شما لازمی چینل بابا را و بابا لایف ماین تیک توک یالیم لایف ماین بالکل یالیم لایف ماین. خب بابا پرو را شما د لایف شم سپورت کین و چینل شم سبسکرایب کین. بالکل سبسکرایب دیگه. بابا یک آخری आवाज شنو بس. پاپړې خو بابا once again عید مبارک، چاند رات مبارک. از طرف از موم ایدی پوریشم ایدی پورا کی امی ایدر کی بلوک شسیل من ایدی پوریشم از ته دل مبارک باشد دیگه. یالیم بوری سیټ کاربار خو یمشاو پاپټ کراډیم سودا نشته. خو چند نه منده بابا. چل نه. چی موگی؟ شاوخانه بوره وای کم میز نمره. خو کار کنم بابا تو مطلب ماشاءالله مو شنده دیگه هم گفت یک دو خربوزه گرفته نموشه. یک چهار خربوزه گرفته یعنی گل کپی هم زدی. گل کپی منده؟ گل کپی هم منده. ای کم میشاو چبلاق کوی نمره. خود دوستای گلمو تک شنیدین یک لحظه بندار دیگه بالکل خدا نگاه کنه بابا را نگاه کنه بالکل چینل بابا را سبسکرایب کنین و د لایف بابا را سپورट کنین. थैंक यू सो मच यार घर वाली की तरफ से थैंक यू और थैंक यू. خود دوستای گل لمادی پیش دیگه بیرار. سلام علیکم. و علیکم السلام. چی احوال؟ خوبی بخیری؟ الحمدلله. آقا جان سلام چاند رات مبارک، عید مبارک. نان خیر مبارک، عیدی تمام قوم مبارک باشه انشالله. انشالله سال نوم انشالله. یک دفعه دیگه هم چاند رات مبارک، عید مبارک، عید تمام مبارک باشه. ثابت سال نو شما مبارک باشه. انشالله. آقا جان چطور بود کاربار؟ یار خوب بود ماشاءالله. بس یک خوب ما گل کپی میزنی زیاد شده در قدم گل کپی دیگه. اردوش می‌خوام مثلا با یک دفعه یک جایی. یار یک جایی یار. بهترین دوست است. نان ممدسین دیگه. نان. آقا جان کوچم بلاگ کردن. آقا ولوگ را لایک شیر سابسکرایب زیاد شم نره دیگه. بالکل. آقا پارسال چطور بود کاربار؟ این سال چطور بود؟ یار پارسال کم خوب بود. این سال بیخی انتر زیاد شده دیگه. انتر ناونه که برابر دیگه.
از این پیش ما 2.5 درجن سودا میکردیم دیگه این شو تقریبا 170 درجن تقریبا مطلب سودا کرده نمو 200 لا نشد دیگه نه از ما تقریبا یعنی از 15 سال تقریبا اینجا از ما استال ما امی سوال شما کنیم که سالای جنت گلی رجان چی از 2000 چند منی مردم مات رشکش شروع شد از گلی یاری تقریبا دیگه او قصد چیز نموشه اینمی گلکپه را بچه خالیم از کراچی آمد مشوره داد که بچه باین اینمی گلکپه دی دیگه یارمو تیما تقریبا اینمی 2014 و 15 بود که مطلب ما گلکپه را اینمی رواج کردیم من اینمزی جنت گلی دیگه و زونمزو تیما دیگه 2014 و یار نو تیمو قصد چیز نبود دیگه رش تازه اینمی چند سال میشه دیگه او تیما شروع بود دیگه او قصرش نبود یعنی رشکشی دیگه این تازه دیگه این 7 سال میشه که مطلب همین رش میشه درو همسن به شما چقدر دیر میشه که آقا جان آقا جان از ما قلبه 7 سال شده از ما 7 سال میشه 7 سال کار کرده ماشاءالله شما وقت کداکا گلکپه گلکپه یار از ما انا شروع کنیم گلکپه دیگه یار ادرس از ما دکان بابی ویده که بالباین روی دکان چادر والا گلی سیت الله آقا منه گلی نه نمیشه منه گلی کرسی ټیبل از مور تمام خبره دیگه خب بسیار خوب ونس اگین آقا جان حسین بھائی جوړ باشین خیر مبارک جوړ باشین گل یک دفعه دیگه بابا را گیر کردی بابا سپیس چارلز مو تامیالی چقدر سودا شد یار تازه سودا شده چند به وقت سوق سودا نمیشه یک 5 دانه سودا مخری درو اخو اخر تایم ای دیگه کم خودون مو من جوای کنی بخری نه کم تستیه فرش خو دوستای گلمو تکشنیدین بابا چند دانه سودا کردین 5 دانه کلو نشته خو خدا برکت بده 5 دانه دیگه اشتیار منده دیشه مگه سودا نکنم یکیم چلا کوی نمره بابا دگیره دوستای گل یعنی یک قسم پروموشن حساب کن بچی آجی براری گل ازیباد بجای استال چون یا تنا برای چیز است نه ازیبادم باز ان شاء الله این میجی دا کجا ازی اید بعد تقریبا چند دیر بعد شاید دمی گلی استاچ دمزی گلی نه دوستای گل اینا سودامون میگی مختلف قسم میگی است اینا کورین میگی مست منیشی کورین میگی مست کنارو مست اور گدام قاست منیش است مچکا چای مست بازال دای شوادی از خاطری گرکا دیگه بس مچکا چای کلال کم دست ده تا میگی سوداش نه بس ان شاء الله زیبات بس برابری خو بخیر تشکر سلامت باش بی بیرار جان جوره الحمدلله مراد شکر دوستای گل مو مطلب شما باید بگین چی قصد پیشی دلاور ما د ټوري جنت گلی ما ماده بودم و شاوی شانداده ما مادو سلام علیک دلاور بی وعلیکم السلام خوب بخیر جان الحمدلله السلام علیکم شانداد مبارک عید مبارک سلامت باشید خوش باشید آباد باشید که شما خطی تشکر دلاور بی یک عذاب چند بجای خالیم تایم نگذر تایم است 4:30 بجه شب 4:30 بجه دوستای گل جنت گلی بالکل رشسته دلاور بی منٹ بعد دیگه اعلان اذان میشه خو دلاور بی ای شما اولنا سال بود یا از پیش هم ای اولنا سال بود از پیش سال زدم از استایل گو چیز دیگه این چوری و غیره دیگه چیزا استایل زدم می اولنا دفعه اوردینی استایل زدم خو دلاور بی شتور بود اکسپریانس اولنا سال اکسپریانس ما اوتر کی امید کردم موضوع کده زیادتر شد خو ماشاءالله امید ما کده بیشتر خوب تیر شد خو بسیار زیاد خوب بسیار خوب دوستای گل مطلب ما ای اگر بگم اولنا نفر است که مطلب سرتیفاید از 2026 سال کی مطلب خوب کار کرده شاید ما غلط نباشم ای بیرار مو اولنا آدم است که سرتیفای است چرا ما پیش هر کس رفته بودی اونا گفته یار 2026 تو خاص نظر نکرد چرا که 2025 بسیار خوب اکسپریانس شد مطلب 2026 مطلب موگه گیرانی بود مطلب جنگ بود باز ماجر گرفته بود امزی وجه خوب کار نشد خو مطلب دوستای گل شنیدین نمایلا شکر خدا دیگه خودم کم مناسب اشتم تمامی پرایس های هر چیز خو اعلان دیگه پورا ریدیم دیگه یک توتال یکی ایتم منتش باقی دیگه تمام چیز شکر خدا خلاص کرد خو دلاور بی السلام علیکم ماشاءالله دوستای گل شما ماشاءالله بگین که چیم نشنه جور باشید این شو تقریبا چند دانه میگی چیز کرده بودین آورده بودین تقریبا
امروز ما تقریبا 3 کارتن میگی آوردم 3 کارتن و 1 کارتن چندانه تقریبا 12 سیت مایه دیگه 36 پکیت ششتنگی بوده خو تقریبا 1.5 ساعت 2 ساعت باول سودا کردم خو ماشاءالله بسیار زیاد خوب خدا برکت بیده انشالله یک دفعه دیگه چند رات مبارک عید مبارک تhank you خود دوستای گل آماده پیش باسید بایی که اینا چاومین سودانه لایف چاومین پختم کدینجی سلام علیکم سلام علیکم ایدر بای خوبین بخیرین جانشم جوره الحمدلله شما خوبین بخیرین شکر الحمدلله اسمام چند رات مبارک عید مبارک مبارک باشه شمارم چند رات مبارک باشه و عیدم ادوانس مبارک باشه thank you so much باسید بایی اولنا سال بودی از پیش هم بوده شما از ما این دفعه اولنا اکسپریانس اولنا دفعه است که ما استایل زده خو بسیار خوب خدا برکت بده انشالله باسید بایی چطور بود اکسپریانس اولنا سال بسیار خوب اکسپریانس بود اولا کم دیگه آدم یک نو اکسپریانس یک نو کار شروع مونه درایش چند چالنجز مایه چند مشکلات مایه امو تا مو د شروع امیت چالنجز را فیس کردی بس خوبه مختلف چیزا نو یاد گرفتی بس آخریا دیگه مو امی بزنس را امی طور طریقه را فهمیدی بس اینالی خوب شده که خو بسیار خوب باسید بایی برای سال آینده چی چیزا دارین بخیر تیاری سال آینده دیگه گفته نمیتونی تا سال آینده چی شونه چی نشونه باز بخیر اگر فرصت بود خدا موقع خدا خواست بس هم استال میزنی خو همین جی نگه بخیر خو بسیار خوب در آخر یک دفعه دیگه هم چند رات مبارک عید مبارک خیر مبارک جور باشین thank you ویلکم دوستای گل تازه آمدی پیش بیرار گفتیم و بسیار از قدیم و بسیار از یک سونه انسان در گیرم ده که نه بالکل قدمو کسی جنت گلیر میتونه کسمار خود دیل کن بالکل خو السلام چند رات مبارک عید مبارک جور باشید شما مبارک یک جان تشکر امو تر کی گفتم بسیار شما از قدیم و از بسیار سونه انسان هستید جور باشید مور درباره جنت گلی مطلب کم ذره چیز کنیم که جنت گلی تقریبا از اندازه شما از چه سال مشامینجی جنت گلی کسا شروع کسا حالی میج تاج محل بود شوایی 2 شو 3 شو رشم شد 2003 2004 تا اینزی چاو چاوگم کسم چوبای تندور میش حالی می ازی اولا برش میشه بعد از کسا 3 از قدر باد رش شد از او بعدم کسا 3 از چیز شروع شد از یک روزه دیگه شروع شد هم 2004 کسی شروع شد جنت گلی از 2004 جنت گلی شروع شد چرا ما خوندم 2002 همینجا بودم خو دوستای گل بسیار یک خوب انفورمیشن مور میلاو شد که جنت گلی تقریبا از 2004 شروع شد خو شما چی دارین ماما مو دیگه همزی مای روزه کسی از افطار بابات کسی تا می چه مار کسی خلفیه دیگه چه ما کسی دیمزی چاو بری پیرکیه بسیار مطلب ما عموما پیرکیم گرفتم و بسیار گناه دم ما مثل چطور بود پارسال نیم سالای گذشته کار چطور بود از مو فضل خدا خوبه کار شکر خدایا خوبه کار از مو فضل خدا پارسال خوب بود نیم سال خوبه فرق نمونه هم پارسال امسال در یک لیول دیگه دوستای گلم تو شونین دولی از نام فل دیگه در آخر رسیده در آخر رسیده دوستای گل مزاحم تیار نمیشه اینا کار خم کنه و کچ بندارم مونی خود 2004 گفتین جنت گلیش چی شده کار شما مطلب ماشاءالله بسیار همینطور خوب سال فرق نکرده دیگه نه فرق نکرده بسیار خوب دوستای گل اینا برای مین چوک استاد میشه که اینا از مای روزه بعد اینا ریڈی پیرکی داره باز از مای روزه اینا ریڈی کلفی داره بسیار خوب انفورمیشن دادین بسیار زیاد تشکر once again چند رات مبارک عید مبارک باشید شما مبارک thank you دوستای گل دخیل یک غلط ټایم برابر شدم سلام علیکم جميعا بخیر سلمان سلام علیکم بخیر سلمان جان خیر ذاکرو نه بوری کی پس مونی نه خانه آباد نوش جان نوش بخیر از بعد بخیر سلمان باید خوش
نوش جان. دوستای گل بسیار در غلط تایم برابر شدی. سلمان برار جورین بخیر. زاکیرو بیل یک چخنه وانا خو السلام علیکم برار جورین بخیر سلامتین. عید تمامشون بسیار مبارک باشه. پلاس دبلیش عید نوروز هم بسیار مبارک باشه. بس مثل سال سابق وری که هر سال آقای چنگیزی که است برکت چنگیزی برای که مطلب برای سال که کار نه بس برای ازنامی تر خوب انتظام اینا رم از بسیار گذشته سالها. خو زاکیرو تمام اول خو چند رات مبارک عید مبارک از طرف از من برای تمام. خو زاکیرو بسیار مطلب دخیل غلط تایم اومدم دیستارت کردم شما بسیار خوب چه اومده نگه نام خوردم خوش شده. تhank you بسیار دیراباد سلمان میگرم یارا. thank you برکت بای. امزیم کلو خوش شدم. خو زاکیرو تو لگیا باشی ان شاء الله. باز بخیر. once again تمام دوستان چند رات مبارک عید مبارک. thank you دیگه خوش آمدید. بیا لالیم تون بیا. برین ساچنا دوشو. برین بیا نه ساچی نه بر. خود دیگه دوستای گل اینه دیگه تازه کم پس برین کی رخشا نزد خدا رو خسته. خود دیگه دوستای گل اینه قدی نو نهالای قوم ملاوشته دیگه زنا پرسانی که نه دزی سی شاو چند پیسه خرج کرد و کدام شکار کرده کدام شکار نکرده دیگه نه زنا دانه پرسانی. سلام علیکم. سلام. از تمام اول یک منت از تمام اول R4 شماره R5 شماره بلکه از طرف هیدرز بلاگ چند رات مبارک عید مبارک. دور باشی. خب اینا نام شما چیه؟ فرامرز. خب نام شما چیه؟ سید مزر علی. نام از من میرسینه. دانیال علی. خب دزی سی شاو که شما اینجا آمدین کدام شما کار میکردین و کدام شما پیسه ضایع کردو میامدین؟ ما کار میکردم وزن میکردم خرج میکردم بله خانه میبردم. خب ماشاءالله و تو؟ ما پیسه خرج میکردم. پایلت بوده. چیز خوردی؟ ما گلگپه خوردم چیپس خوردم سلیش خوردم تمام چیز خوردم. خب دیگه آقا تو چیز خوردی؟ ما پیسه خرج کردم. خب چیز خوردی مطلب پیسه رو خرج کردی؟ گلگپه آیس کریم تمام چیز خوردم. خب این ایدرز ولوگ که است اونش پاپڑ هم سودا میکرد حلیم هم سودا میکرد سویت کون هم بود فروت شارت هم بود از پیش ایدر ولوگ خریدی نه خریدی؟ علیم خریدم من. خب ماشاءالله. خب دیگه تو کار کرده یا پیسه ضایع کرده؟ ما به خازی وزن کردم بعد پیسه خود میگرفتم و رفتم خرجم. خب ماشاءالله دیگه نال تمامیشم قوماره یک مضبوط عید مبارک یک چند رات مبارک بگین دیگه. عید مبارک. جور باشین. دوستای گل مردم دکانی بری داماد. سلام علیکم. چی الاول؟ خوب است مردانه باشین بخیر مجاشم دور خیر. خوبه؟ شکر دوایشم. شکر. چطور بود کار؟ والله خسته که شکر خدا الحمدلله. آن الحمدلله شکر بود ماشاءالله خوب رش بود خوب کیست یک رونق لگید برای مردمی از ما دیگه یک چهل قدمی کردن یک آوتینگ کردن. شما چطور بود کارا؟ بسیار خوب. خوب بهترین ریسپانس بهترین بود. نه شکر. چطور بود سالهای گذشته و این سال؟ همزناوری بود زیاد فرق نداشت. مطلب فرق بود یا نه چندان نه. چندان. اونمو سیم مردم اونمو سیم یک آوتینگ یک چهل قدمی مردم آماین یک آوتینگ مونن یک گلگپه بخور یک چاٹ بخور دیگه برای مردم خوبه یک چیز است منیم الله یک جای رفتنی است پیشی نه. خوب بسیار خوب. دوستای گل اینا یک از اونرای برندی از رگو است که بری داماد نام شسته اینا نه صرف دکوریشن اینا بلکه مطلب هر رقم که چیز بگین دکوریشن آرسی وغیره ایونت وغیره باشه اینا بالکل مطلب پیش است. خب دوستای گل مردم برای خانواده گل گرفته که تو اونا گل داد اون باید جاری در ریسپانس یک دنه خوشینه حق شده کنید. دوستای گل شما موست ویزیت کنین بری داماد و پیچ. تhank you بسیار زیاد. جور باشین. thank you. دوستای گل دکان بند کدو دیگه. دوستای گل ما یک دنه گل گرفتم. یار کار خلو بودم زو چیز نشد مگر این چند رات مبارک. خود دوستای گل وشمونین دیگه. آذان شروعه نه؟ آذان شروعه دیگه اینا جنت گلیم شد ختم
برای امسال 2026 بس دیگه سال بخیر تا دیگه سال بخیر. اینجا آقا کم انتر چیزا معلوم نوشه آقا خیر باشه یار. مندشتم والا مندشت چاپی گمشته چاپی گمشته چاپی جاز چاپی موتورسیکل جهاز دیگه جهاز بالکل یار. خود دوستای گل جلدی سامانار جمع نی بوری دیگه کتابال نایم نرفته هم کاش کنی ما بور نای بورم. خود دوستای گلمون تکیوش منین دیگه بالکل صفایی کردی اینالی ما نکردم. خب یه نه آقا اینوس کنا بسیار زیاد تشکر. وجاد بی بخشیش باشه دیگه. ماشر بخشش میخوای اگو چیز سوال اگر شده باشه دکان ما بیت سوری دکان ما بیت نیه اونجی دکان اسکیه دیگه یار. جنگلی از مخنیه نه جنگلی نه دکان ما بیت یار. خو ما منی کوشا به داخل کردم. خو چالو صحیح سے دوستای گلین مو یعنی دروغ میزد سانگرد رفت کاری خینه دوستای گلین ریال جمونی باز موری دیگه خانه که اینجی کشتایش تو بسیار मतलब नेगेटिव साइन यार हम लोग पहुंच गए घर और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आगाइनुस बड़े भाई को और सलमान अदनान भाई और वाह बेशक खलते पापड़ तो बच रह जाए यार. तो इसी के साथ चांद रात वाला व्लॉग यहीं पे एंड कर देता हूँ. होप सो के चांद रात वाला व्लॉग पसंद आया होगा. पसंद नहीं आया तो पसंद करने की कोशिश करो यार. फ्री का है. जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी फटाफट से सब्सक्राइब कर दो. और हाँ वंस अगेन आप लोगों को मेरी तरफ से हैदर फैमिली को दिल की गहराइयों से ईद मुबारक. ईद की सारी खुशियाँ आप लोगों के नसीब में हो इंशाल्लाह. तो फिर कल मिलेंगे. कल नहीं यार कुछ देर बाद फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ. अपना ख्याल रखिए. फैमिली वालों से प्यार करें. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह निगहबान.